ناو خود مازن و دلوان آمده بوین هجا در پرسن سیاسی و اداری و عسکری پارلمانتار و جهایت منطقه خلق خوشتبیه دورا دینارته و دولا نقبه ناو جناب سروک حکومت هرم و کردستان رزدار مسرور بارزانی پیروزبایی چه کرن و وکر ناو جاده الهوت که الوی دوره اروکین زانن بود جارایی که جناب سروک بارزانی سال 62 التحاق پیشمرگاتی کری برهنده بنسبت جناب واجی دوره که پیروز و گرنگ بود و دایم تأکید الهندید کرد که خدمت پیروز دوی دوره بهتر کرد. انجام سال در بازگوی هنزان و قیران دارایی کل هرم کردستان انجام او دور پیچ حکومت عراق السرمد اونای پیدا و یک دوره محروم بود. یه خوشبختانه جناب سروک حکومت هرم کردستان رضامندی دا که بشکل طیبت اف پروژه بهتر انجام داد. اف پروژه ها تا احاله کردن و خوشبختانه کمپانیا شینال کمپانیا که خودان شیانت پارزده ها دوهو که هرم کردستانه که بناسی و زحمت کشا دست توت خوش و هر وکی وعد دابو ما و دابو خلق منطقه راستیت وقتی که زور شین بیجین یه باش یه کرد و کوالیتی که باش اف پروژه انجام داد و کفت خدمت خلق منطقه داد و هر وکی جناب قوی مقامی جامعه پیدای که ریگه که استراتیجیه و گرنگه و جبلی که پیشتر نحیا دینارته زن هم منطقه بارزان و آکره و دور دیوتات گریدان و جاری صانعی تر دیب دور سوران و منطقه خلیفان و جهت گریدان بس مهم گرنگه و که خدمت دی پیشکشی نزدیک 18 بوندا کرد. روش بیرنه کرد حقیقت لقده پارتی دموکراتی کردستان گلک الحاق کرد که افریقا تمام ببید داخل 4 پروژه سرکی بو دور آکری و برداشت کردن اوه ایک شو پروژه بود. خوشبختانه 3 شو پروژه اوید اساسی اوید پیشتر داخواست کردن یه دیماهی هاتی ایک مای اوجی انشالله هم پشت راستین ماوی که نزدیک دی مزگینی ها دست بکرن واجی ده تراغی آندن اربوزانیم که اف پروژه بس سنور قضا آکری نو که کارت دا تیتا کرن 54 پروژه نه او پروژهش که شلای حکومت هرم کردستانی بود جا پر پیدان و پارزگه ها تیتا انجام دان با 38 میلیارد و 522 میلیون دینار بس گل او پروژه دید که ما احاله کری بود دور آکری او پروژه گریدای صندوق ها گشه پیدانه نزدیکی یعنی خل 42 حتی 43 میلیارد دینار داد بس او پروژه کنو که تنه جبه جی کرن ام پشت راستین انشالله بو سالا بهت پروژه باشتر و یت ماستر و یت گرینگتر جی انشالله دل و دوره هنه پیاده کرن. فرال ویره هم رزو سپاسیا که به پایان بو هزت پیشمرگ کردستانه که اف دوره پاراستی امنیت و دوره برقرار کری و بوین سبب که هم بشه خدمت که باشتر و بیرنگی هم بو منطقه پیشکش بین دست و باسکت و نیشن خودی قوات بدتا و بو هنده که بردوام بین پاراستنا سر و مال و کرامت ما و کردستان ما خوشتبی و دست کفتید که اول هرم کردستانه خوینا سایا خوینا شهیدین کردستان و زحمت و ماندیبون و رنج بردوام و حزب پیشمرگی هاتیجی ما وکو حکومت هرم کردستان طیبت و کابینه جناب سروک حکومت زور گرنگید داتا پنده که هم بی فرق و جوازی پروژه پیشکش که نکتنه بو باجرت مزن بلکه هم حوله بکن که دور دیتر جیا پروژه بین انجام دان بونده جیان و دوراجی دیف وی سردمی و پیداویستیت وی سردمی و وی چاخی شکل که واسه برهف ببن خیلی بشه تعدا بجید و امکانات پیوست و دوراجی برهف ببن بونده خلک من آچار نمیتون گنده چول کنو برهف باجر آقای
گندیا نه تجبیر کردن رنج و زحمت و قربانی دان و نه تجبیر کردن و ابرو او پیویز بواده و راجی بهتا پیشکش کردن جارا کدی اسم ناو جناب سروک حکومت حریم کردستان رزدار کاغ مسعود بارزانی پیروزبایی خلق منطقه که بو وی جاده و انشاءالله پشت راز جیبن که خدمت دید بردوام بن و الهمی قضا و ناحیت پارزگاه دهو که پروژه بردوام و هیچ هفته یک جینی نک و هم هندک پروژه روانه جبهه کردن نکن و انشاءالله سالانی داشته تا کمک پروژه میت مای یه سال در بازبوی که هشتا نهاتی نه حالا کردن اوج ده اینای حالا کردنش بلی انشالله پاشه او پروژه که بزانی بو سال 2023 تاکید جمعه که باشه پروژه هبن و دور آکریجی بگمانده که شو دور بید که خدمت که باش بهتا پیشکش کردن و ماوی و دو هفته دا و دوام پروژه مازنم به منطقه وقت که پیشترجی بری دو هفته پروژه جادا قرناس ما فکر کو درجیاوی 44 کیلومتر بون بس گل دو هندک رکت دور برا کود گل دو فکرین 46 کیلومتر بونوجی با 20 میلیارد دینار کابون کو خدمت خلقی و منطقه دشتید کرد افروجی الحمدلله مد منطقه چیا و دشتید کردستانی هر آبادان بن و اینجی هر ساق و سلامت و سرکفتی بن زور سپاس